میدان رزم امروز میدان رزم قدرت نرمه. دشمن قدرت نرمش شبهه پراکنی است. شبهه پراکنی یعنی چه؟ یعنی ما یه ملتی داریم که این ملت آمدن با اعتقاد و ایمان کامل پای انقلاب ایستادن، جان دادن، زحمت کشیدن، خودشونو به زحمت انداختن، انقلاب رو به پیروزی رسوندن. بعد 8 سال در یک جنگ تحمیلی ایستادگی کردن، بعدم در مقابل فتنه هایی که تا امروز وجود داشته ایستادن، هر جا لازم بوده حضور پیدا کردن. مردم اینن دیگه. خب حالا اگر چنانچه دشمن بخواد این دژ مستحکم رو از بین ببره یا رخنه درش ایجاد کنه، باید چیکار کنه؟ باید در این ایمان خدشه کنه، باید در این ایمان مناقشه کنه. این با شبهه افکنی بود. هدف از این شبهه پراکنی هم این است که مردم را که نیروهای اصلی کشورند و ایمان مردم را که عامل اصلی در حفظ کشور و حفظ نظام اسلامی است، این رو متزلزل کنند. خب اینا رو دشمنی است دیگه. یعنی جمهوری اسلامی در مقابل غرب کار بزرگی کرده. جمهوری اسلامی داعیه 200-300 ساله غرب را باطل کرده با حضور خودش و وجود خودش. شبهه دست کم نباید. بودن افرادی که در مقابل نیزه و شمشیر ایستادند، در مقابل شبهه و تردید زمین افتادن، نتونستن بایستن. شبهه اینجوریه. جهاد تبیین رو جدی بگیر. شبهه زدایی از ذهن مخاطبین رو جدی بگیر. این شبهه مثل موریانه است. دشمن به این موریانه ها دل بسته.